I started You're thinking about thinking about this 3 or 4 days ago, maybe properly. میگه که چند روز که در تعطیلات بودم من فکر کردم. And we are back in the book of Exodus. و به کتاب خروج برخوردیم. When I was a young man, before I had a family, I worked in a factory in Sweden for 6 months. قبل از اینکه متأهل بشن مجرد بودن 6 ماه در یک شرکت در سوئیس ایشون کار میکردن. 2 years later, the Swedish government wrote a letter to me to say I owed them £500 tax. یک نامه از گاورمنت از دولت سوئد دریافت کردن که 500 یورو یا واحد پولشون نمیدونم باید پرداخت کنن ایشون 500 تا. I did not realize that I wasn't paying tax in Sweden, so it was a big shock. میگه که واقعا تکون خوردم که من اینجا هم باید مالیات پرداخت کنم در سوئیس. I didn't have the money, but I could not argue. I had to pay and I did. میگه که من پول نداشتم و حقی هم نداشتم که شکایت رو بحث کنم و باید پرداختش کردم. Now, every country people pay tax. If they like it or they don't, this is quite normal. میگه که در همه کشورها مالیات پرداخت میکنن و این نرمال هستش. And this also happened in the Bible. میگه که در کتاب مقدس هم اومده در موردش. The Romans made the Jewish people pay taxes to the emperor. رومیان یک مالیات‌های بر روی یهودیان قرار دادن که به دولت یعنی به دولت روم پرداخت کنن تمام یهودیان. So this means that the Romans could pay their soldiers and build their empire. به خاطر اینکه دولت روم بتونه به سربازان کرایه و خراج بده، هزینه‌هاشون بده که امپراتوری رو بسازن. But in Jesus's time there was another kind of tax which was not to the government. در زمان عیسی مسیح دیگه وجود داشت که مربوط به دولت و گاورمنت نبود. It was really a special tax that the Jewish people paid to God and to the temple. یک مالیات یک خراجی بود که یهودی‌ها به معبد برای خداوند هدیه میدادند، پرداخت میکردند. Yes, and everybody paid exactly the same. میگه که همه به یک اندازه پرداخت میکردن. The money was not used to build a road or an army, only for worship at God's temple. این پول جمع نمیشد که جاده باش ساخته بشه، نه فقط برای معبد بود. And in one way today, this is still quite a good idea for Christians. میگه الان هم یک نظریه خوب برای مسیحی‌ها هست الان. We can give a little bit of our time and maybe if we have money in our pocket, back to the work of God, his church, his gospel. میگه که ما میتونیم واقعا یک مقداری از وقت خودمون رو به صورت مالیات یعنی وقتمون رو بدیم در مورد کتاب مقدس و کلیسا، به خدا این وقت رو بدیم، اختصاص بدیم. But in Jesus' time, we can read a passage in a moment where Jesus himself, the Son of God, pays this tax to the temple. در قسمتی که از کتاب مقدس الان میخونیم عیسی خداوند به عنوان فرزند خداوند هم ایشون هم به معبد، تو این داستانی که میخونیم ایشون هم به معبد مالیات دارن پرداخت میکنن. Now, in a moment when Solmaz reads the first passage, think about this. Does Jesus need to pay tax to the temple? Think about it. Let's have the first reading.
Matthew chapter میگه که 17. برادرمون خواهرمون که میخونن شما فکر کنید که عیسی مسیح، یک لحظه با خودتون فکر میکنید که عیسی مسیح باید مالیات بده. یس برادری که میخوان بخونن یا خواهری که میخوان بخونن لطفا متن اول بخونن. Is Salmas going to read? Sorry, Salmas. پس از آن که عیسی و شاگردانش به گفرناهوم رسیدند، مأموران اخذ مالیات 2 درهم نزد پتروس آمدند و گفتند آیا استاد شما مالیات معبد را نمی‌پردازد؟ آیا استاد شما مالیات معبد را نمی‌پردازد؟ او پاسخ داد البته که می‌پردازد. چون پتروس به خانه درآمد، پیش از آن که چیزی بگوید عیسی به او گفت ای شمعون، پادشاهان جهان از چه کسانی باج و خراج می‌گیرند؟ از فرزندان خود یا از بیگانگان؟ چه می‌گویی؟ Some more, yes. ادامه بدین لطفاً. جواب داد از بیگانگان. عیسی به او گفت پس فرزندان معافند، اما برای اینکه ایشان را نرنجانیم به کناره دریا برو و قلابی بیانداز. نخستین ماهی را که گرفتی دهانش را بگشا. سکه‌ای 4 درهمی خواهی یافت. با آن سهم من و خودت را به ایشان بپرداز. Yeah. Thank you so much. I think that's the story. Now, you can see here is Peter, and tax people come to him. Does your teacher, your Jesus, your master pay tax? شما اینو مجسم کنید که مامورای مالیاتی میان نزد پتروس یا پیتر، میگن که آیا استاد شما، معلم شما این مالیات معبد رو پرداخت میکنه؟ And it seems that Peter was not there. He couldn't remember if Jesus had paid, or he wasn't there when Jesus is paid his tax. یا پیتر آگاه نبود و بیادم نمی آورد که این هزینه رو عیسی خداوند این مالیات رو پرداخت کرده باشه. But he believed that Jesus is honest, and he said, yes, sure. و عیسی مسیح با اطمینان گفت یس. عیسی رو میشناخت، میگفت یس، بله، حتما پرداخت میکنه. Now what did Jesus do? He could read Peter's mind even though he was not in that conversation. میگه که عیسی مسیح در اون لحظه که تو اون گفتگو نبود ولی ذهن پتروس رو خوند، فکر پتروس رو خوند. And of course Jesus can read every conversation we have. البته که عیسی خداوند میتونه همه گفتگوهایی رو که انجام میگیره ببینه و بخونه. Now maybe Peter didn't have the money in his pocket to pay, and maybe he was embarrassed that he didn't have it. شاید پیتر پولی تو جیبش نبوده و واقعا هم ترس داشته و خجالت زده بوده که این پول تو جیبش نیست که پرداخت کنه. So Jesus tells him, Peter, go to the lake, catch a fish, and you will find a coin in the mouth of the fish. And I've got a picture Chaba will show. و عیسی خداوند به پیتر گفت که برو کنار دریا و یک ماهی بگیر و پولو خواهی یافت. اون هزینه پولی که برای مالیات میخوایم بدیم خواهی یافت که در شکل داره نشون میده. Now it was not difficult for Peter to catch fish. He was a fisherman. برای پیتر سخت نبود که ماهی بگیره، شغلش ماهیگیری بود. But he could not produce a coin from a fish's mouth. Only Jesus could do that. ولی واقعا نمیتونست بیاد یه سکه ایجاد کنه، یه سکه تو دهن ماهی بذاره، ایجاد کنه، یعنی به وجود بیاره، ولی عیسی خداوند میتونست. And when he catches this fish, you can see there is only one coin coming out of the mouth of the fish. شما میتونید به تصویر نگاه کنید که فقط یک سکه است که از دهن ماهی اومده بیرون. This shows that Jesus does not separate himself from Peter. You, Peter, and me, we are one, like this one coin.
و این نشون میده که خداوندمون عیسی خودش رو از پتروس جدا ندونسته و یک سکه هستش، یعنی این مالیات دوتامون هستش. And this coin was the exact amount of money for 2 men to pay the temple tax. و این سکه 4 درهمی هستش که مالیات هر کسی 2 درهم بوده و دقیقاً به اندازه پرداخت مالیات 2 نفر بوده. So when we see this, we see that this is God's power to produce this money and to read Peter's mind. این نشون میده که خداوند میتونه این پول رو ایجاد کنه، به وجود بیاره و میتونه فکر انسانها، فکر پیتر رو بخونه. But it is also God's kindness because he knows what Peter needed and what you and I need when we are in trouble. البته که از خداوند هست، ولی از محبت خداوند و مهربانی خداوند هست که میدونه پیتر اینو نداره و داره بهش پرداخت میکنه، جورایی تو دستش میذاره. But one other thing that comes from this story, Jesus tells Peter, I am not obliged to pay. چیزی که از این مطلب به دست میاد که اینکه عیسی خداوند از نیست که تمکین کنه، یعنی بگه نه، ممانعت کنه از پرداخت این. The son of a king doesn't pay tax. فرزند پادشاه هیچ وقت مالیات پرداخت نمیکنه. And he is the son of God. He is not the servant at the temple. He is the God of the temple. این خدمتکار معبد نیست، صاحب معبد هستش، فرزند خدا هستش و نباید پرداخت کنه. But Jesus behaves like a good citizen and obeys the law of Moses, which says that this should be done. نشون میده که خداوند یک شهروند خوبی هستش و به قانون احترام میذاره و اون مالیاتی که هستش رو پرداخت میکنه. Now I want to go back to the first time that God asks for this tax in the book of Moses in Exodus. میگه که ما برمیگردیم به کتاب خروج از موسی که خداوند چگونه اولین بار این مالیات رو توصیف کرده. And we will find something very interesting. و چند نکته جالب پیدا میکنیم. The first time God instructs Moses, he does not call it tax, he calls it a ransom. Sorry, can you repeat the first part? God told Moses that people should pay this tax for the temple. But when we read the passage, God changes the word, not tax, but ransom. Ransom is a payment. خداوند به موسی گفت که هر شخصی باید پرداخت کنه. در مطلب بعدی میخونیم این مالیات رو همه باید پرداخت کنن. به موسی اینو میگه که داریم داستانشو میخونیم. You know, sometimes a government pays a big ransom, that's a big lot of money, to release their prisoner from a foreign country. To get their people out of a foreign country, they give a lot of money. That's called a ransom. رنسام فدیه، بهای آزادی، اون بهایی هستش که دولت‌ها برای آزادی زندان‌ها پرداخت میکنن. همین موردی که خودمون داشتیم، ایرانی که در انگلستان، بریتیش انگلیسی که ایرانی که در ایران بود مالیات پرداخت کردش. Yes. So Solmaz, if you can read the next passage, and maybe you will find this word in Farsi, ransom. Look for it. It means payment. Yes. خواهرم لطف کنید بخونید که جایی هم که رسیدین به بهای رهایی، خونبها هم میرسیم، میگه به این کلمه میرسیم اونجا. دقت کنید. آنگاه خداوند به موسی گفت
هنگامی که بنی اسرائیل را برای نامنویسی سرشماری می‌کنی، هر یک از ایشان که شمرده می‌شود باید به عنوان فدیه جان خود مبلغی به خداوند بپردازد. در آن صورت به هنگام شمارش بلایی بر قوم نازل نخواهد شد. هر که به جانب شمرده شدگان می‌گذرد باید نیم مسقال مطابق مسقال قدس که 20 قیراط است بپردازد. این نیم مسقال هدیه است به خداوند. هر کس از 20 ساله و بالاتر که نامنویسی می شود هدیه خداوند را بپردازد. Great, fantastic, that's good. Now every man aged 20 and above had to pay this half a shekel as a ransom. هر شخص بالای 20 سال به بالا باید این خراج، این مالیات رو پرداخت کنه که 2 درهم هستش، نیم شیکل هستش، شیکل واحد پول هخامنش اسرائیل امروزی و بابل هستش شیکله، نصف شیکل میشه 2 درهم. همه باید پرداخت کنن 23 سال بالا، 20 سال بالا. So Chubba, Yeah. can we have a picture of a few shekels? I think you might have some. There we are. Yeah. Now these shekels are real pictures of real money from Jesus's time, but it is the same in Moses's time. میگه که این واحد پولی که میبینین، این شیکلایی که میبینین مال دوره خداوند، دوره هستش که عیسی مسیح بود و به قبل از اون هم برمیگرده. به دوره موسی هم همینجوری بوده. And every man paid just a half. It's less than 50 pence. میگه که هر نفری باید نصف این شکل بده که تقریبا 50 سنت هستش. So it had 2 functions. One, we give it to God, to the temple. This wonderful. We are thankful. میگه که 2 تا دستورالعمل هست، 2 تا روش هستش که پرداخت کنیم. یکی به خداوند به معبد بدیمش، خوبه، خیلی خوبه. But the second meaning of this money was much more serious. It was ransom payment. این جدیه، این یه موضوع دیگه هستش که یک پرداختی هستش، مثل مالیات. If they didn't pay this money, they would die by God's judgment. اگه اینو پرداخت نمی‌کردن و کشته می‌شدن، یعنی قانون خداوند کشتنشون بود، چون مالیات به خدا ندادن، به معبد کشته می‌شدن. This money was to save them from death. It was to give them life. این سکه، این مالیات به اینا زندگی میداد، جلوی کشته شدنشون میگرفت. Of course, those men in Moses' time clearly knew that half a shekel can't save my life. در دوره موسی میدونستن که، همه میدونستن که واقعا این نیم شکل نمیتونست که واقعا نجاتشون بده. But they did know that this money represented God paying for them to be free from Egypt and to be free from sin. این نشون میداد که واقعا این مالیات برای خداوند هستش که اونها رو از گناه نجات داده، از مصر فرار داده. باید پرداختش میکردن به یاد اونی که از مصر فرار کرده. When God brings you and me into his presence, into his covenant, he pays something. وقتی خداوند ما رو به عهد خودش میاره، یقینا که پرداخت کرده، بهایی رو پرداخت کرده که ما جز این قرارداد شدیم. And every time they paid this money, I think it was once a year, I don't know, but these men, who represents the women, knew that God has paid my ransom. این نشون میده که هر کسی خداوند برای ما فدیه داده. این پول کم نشون میده که خداوند برای ما فدیه داده و ما اینو به عنوان هدیه به خداوند میدیم. Okay, we'll have our next reading, and Chubba, we can leave this picture. It's Exodus chapter 30, 2 verses. بعدی رو میخونیم، خروج باب 13 آیه 11 تا 14. خیلی عذر میخوام. باب 30 آیه 15 و 16.
هنگامی که هدیه خداوند را به جهت انجام کفاره برای جان خود می‌پردازید، ثروتمندان بیشتر از نیم مثقال ندهند و فقیران نیز کمتر ندهند. نقد کفاره را از بنی اسرائیل دریافت کن و آن را برای خدمات خیمه ملاقات هزینه نما تا به جهت بنی اسرائیل یادگاری به حضور خداوند باشد و برای جانهای شما کفاره کند. Thank you so much. Those two verses. This shows us that God thinks every human being is of equal value. این نشون میده که خداوند به هر کدوم از ما برای خداوند ارزش داره. یعنی خداوند برای ما ارزش قائل هستش. نزد خداوند هر کدوم از ما ارزش داره. The rich man didn't pay more and the poor man didn't pay less. ثروتمند بیشتر نمیداد، فقیر کمتر از اون حدم نمیداد. So God puts the same value on a man, on a woman, on a rich businessman, or a person who works in the fields. خداوند برای همه مالیات یکسانی قرار داد. برای زن، مرد، ثروتمند، برای کسی که کار خوب داره، برای کسی که کار میانه داره در حدود سطوح میانی هستش، برای همه یک مالیات یکسان قرار داده. Even the baby in a mother's womb, the baby in a mother's body is the same value as a 85-year-old president. میگه که نوزادی که در شکم مادرش هم هستش به اندازه همون 45 ساله به همون شخص بالغ پرداخت میکنن. And this happens in real life. In World War II, when people were taken prisoners, they got the same clothes to wear in prison. این در زندگی حقیقی ما هم رخ میده. در جنگ جهانی دوم هم همین اتفاق افتاد که دانش. You couldn't tell the difference. In prison, you could not tell the difference between a rich man and a poor man. They all looked the same in their pajamas. تو زندان هیچ فرقی نمیکنه که ثروتمند و فقیر با هم فرقی ندارن. همه در یک پیژامه، در یک پیراهن هستن، یک پیراهن مخصوص. So if I was a Jewish man in Moses' time and I paid my money, I knew that my neighbor was exactly the same as me. میگه که من بالفرض مثلا در زمان موسی که بودم، وقتی که مالیات رو پرداخت میکردم دقیقاً میدونستم که همسایه منم دقیقاً همینو پرداخت میکنه به اندازه من. And how are we all equal? و چگونه همه مساوی است؟ Well, we are all equal because we are all away from God under his judgment. دقیقاً همه ما یکی هستیم چون که از خداوند اومدیم تا روز قضاوت خداوند. And we are all equal because we need somebody to pay a ransom. دقیقاً همه ما یکسان هستیم چون که دقیقاً یکی نیاز هست که یک نفر فدا بشه، پرداخت کنه برای همه. And of course, we should know that God is the only one who can pay the ransom. و دقیقاً تنها خداوند هست که میتونه این فدیه رو بگیره، تعیین کنه. Now, we'll have our last reading. It's Matthew chapter 10, and we come to Jesus now. الان میریم به سمت خداوند عیسی مسیح، زمان خداوند عیسی مسیح، متی باب 10 آیه 45. سر انسان نیز نیامد تا خدمتش کنند، بلکه آمد تا خدمت کند و جانش را چون بهای رهایی در راه بسیاری بنهد. Solmaz or Human, tell me, what is the Farsi word for ransom? Gave his life a ransom for many. بهای آزاد. We have several words, but the same meaning. Yeah, okay. فدیه, it's فدیه. The second is بهای آزادی, the payment of freedom. Oh, good. So yeah, you can see it's payment of freedom. Now, and we say another is blood value. Yes.
Well, you're very good. Good translation. Now, look, if it is actually impossible to tell you how much my life and your life is worth. میگه که واقعا سخته که بگیم زندگی من چقدر ارزش داره و زندگی تو چقدر ارزش داره، چجوری پیش میره، با هم فرق میکنه. If you asked a mother and said, what is the value of your baby, she'd think you're stupid. اگه شما به یک مادر، به یک زن بگید که ارزش بچت چقدره، او فکر میکنه شما خیلی میخوام احمق کودن هستیم. She would say, I would give my life for my baby. My baby means the whole world to me. میگه که من زندگیمو به بچم میدم، بچم یعنی تمام دنیا برای من. And of course, the mother is right. You cannot put a price on the life of the person because life is so precious. واقعا مادر راست میگه که نمیشه بر جان انسان ارزش گذاشت. انسان ارزشمند هستش، با ارزش هستش، ارزش انسان بالا هست. And I read about this in the news. I want to show you a picture, the last one, Chaba, of a ship. میگه که من اینو در روزنامه خوندم، یک تیکه از روزنامه فکر کنم میخوان نشون بدن که در مورد دریا هستش، در روی کشتی که بودن. Now this is a real tanker carrying, I don't know what it's carrying, but this ship was seized, taken by pirates who took prisoners and kept them in that ship. میگه که اینجا سارق‌ها حمله کردن و به کشتی حمله ور شدن. اونجا هم که میبینید یک چتر هستش که داره میاد. And the men who were on that ship had families and wives, children. Which man? The people who were in the ship who were taken as prisoners by pirates, by Somali pirates. Okay. Soldiers took them and put them in the ship and prison. میگن که اینجا دزدان دریایی اومدن، کسایی که تو کشتی هستن گرفتن، گروگان گرفتن، اونجا با خانواده هستن. The whole world was shocked. How can we get these men free and back home to their families? میگه که تمام دنیا شوکه شد، چجور این مردی که گروگان گرفته شده رو برگردونن به خانواده‌اش، به زندگیش، به خونش. Now if you look carefully at this picture you will see something in the sky. میگه که اگه به این تصویر نگاه کنید یه چیزی میبینید از سمت آسمون داره میاد. That is a parachute dropping millions and millions of dollars as ransom to free the lives of these men. میگه که این خیلی ارزش داره، عددی رو میگه که تو ذهنم، میگه که خیلی ارزش داره و اینو انجام دادن، باهاش پرداخت کردن برای جان اون شخصی که گروگان گرفته شده. And then when the pirates, the soldiers got that money, they let the men go free. و دزدان دریایی و سربازاشون وقتی که این پول که از بالا داره میاد دریافت میکنن، اجازه میدن که اون مرد آزاد بشه و بره. Now if your brother or sister was on that ship, it would be impossible for you to pay the money for their ransom. اگه واقعا که کسی از خانواده شما اونجا بود، واقعا سخت بود که این پول پرداخت کنید برای راهی آزادیش. The ship company had to pay. The insurance paid. کشتی پرداخت میکنه، که بیمه که این کشتی رو زیر نظر داره که با اون بسته شده، بیمهش اون پرداخت میکنه. And when Jesus died on the cross, he paid the biggest ransom that anybody could ever pay. وقتی که خداوندمون عیسی مسیح بر روی صلیب مصلوب شد و کشته شد، بیشترین بهای آزادی رو در کل داده بود. اون قیمت آزادی که داده بود، بیشترین قیمت ممکنه آزادی رو داده بود. And when he paid that ransom, there is an English word says that he redeemed us. He paid money to buy us back to himself. It's another word, redeem, to buy back. دقیقاً
ریدیم ایشون میگه که وقتی که خداوند عیسی مسیح بر روی صلیب رفتن بهای ما رو پرداخت کرد که به سمتش برگردیم. And I will now close with a little story. I love this story. I heard it many years ago of what God does to buy us back, to redeem us. How does God do it? میگه که من این داستان واقعا خیلی دوست دارم که خداوند چه کار کرده، چگونه ما رو آزاد ساخته، ما رو رها کرده. There was a father who gave a beautiful little toy wooden boat to his boy as a present. What he given? Sorry. Given a little present. It was a little ship for a little boy made of wood. اوکی. میگه که یک پدری بود که به بچهش یک کشتی کوچیک که میسازن، ماکت، حالا نمیدونم یا کشتی که واقعا میره تو دریا، به عنوان هدیه به فرزندش داد. It was painted red and green. You could not mistake it. It was very special. میگه خیلی خوش بود. رنگی بود از سبز و قرمز. And the little boy loved this boat. It was his best toy. میگه که این پسر واقعا خیلی دوستش داشت. بهترین اسباب بازی بود که داشته. And he used to go into the park and put the little boat onto the lake and play there. Very عادت often. کرده بود که این اسباب بازی، این ماکت کشتی رو میبرد تو دریاچه پارک و اونجا بازی میکرد. One day his parents sold their house and the little boat was lost as well. میگه که یه روزی دم پدر مادر که نبوده، اون اسباب بازی سوخته نبوده. And of course the little boy was very sad and even his parents were sad. واقعا احساس بدی داشت این بچه و والدینش هم همینطور. You couldn't buy another boat like that. What? Sorry. You could not buy another boat just the same. اون نمیتونست که واقعا یک کشتی دیگه یه ماکتی دقیقاً مثل اون بخره، پیدا کنه. Many years later, when the boy was a teenager, he was walking in the shopping street in his town. وقتی که بزرگتر شد به دوران جوانی رسید، داشت در یک مغازه کشتی فروش قطعات کشتی میفروخت، اسباب‌بازی میفروخت، رد میشد. And as he walked by one of the shops, something caught his eye. Red and green colors caught his eye in the shop window. و تو یه چیزی بود سبز و قرمز تو اون پنجره، اون ویدیو که داشت نگاه میکرد، تو شیشه که داشت نگاه میکرد، وساله نگاه میکرد، یه چیز قرمز سبز چشاشو برده بود، دلش رو برده بود. He stopped and looked, and yes, it was his boat, his toy wooden boat. واقعا وایساد نگاهش میکرد، لذت می‌برد، اون اسباب بازی کوچیکش بود واقعا. He went into the shop and said to the shopkeeper, "This is my boat which I lost many years ago." میگه که این اسباب بازی من هستش که سالها پیش من اینو گم کردم. به فروشنده میگه. And the shopkeeper was very understanding but said sorry. و صاحب مغازه بهش فهمی، متوجه شد، ولی گفت من سوری، شرمندم. I cannot give you this boat back free. You have to buy it. من نمیتونم اینو به تو به صورت رایگان بدم. باید پرداخت کنی، بخریش. Although I know it is yours. هرچند میدونم مال توه. And the boy, who's now a teenager, he paid the full price to buy back his own boat. و برای خود همون اسباب بازی خودش 4 برابر قیمت رو پرداخت کرد وقتی که نوجوان بود. He had to pay for something that was already his. او واقعا پرداخت کرد برای چیزایی که مال خودش بود. In one real sense, he paid for the boat twice. اون 2 برابر داد برای همون قایق، همون اسباب بازیه.
Now you and I are like that boat. من و تو اون قایق رو دوست داریم. We are God's creation. He made us. ما موجود ساخته خداوند هستیم. خداوند ما رو ساخته. So you belong to him. و به اون متعلق هستی. But like the little boat, we were sold to somebody else. ولی مانند همون قایق کوچیک ما به کسی دیگه فروخته شدیم. And that is this world and its system that doesn't love God. و همین دنیا هستش. همین سیستمی که دنیا هستش که کار نمیکنه. But because God loves us so much, he wanted to buy us back, just like this boy did with his boat. خداوند ما رو دوست داره و واقعا میخواد ما رو برگردونه و یعنی قیمت پرداخت کنه، مثل همین کودک که برای خودش چیزی که مال خودش بود پرداخت کرده بود. It cost him more than the ransom, millions of dollars of ransom on that ship. It cost him his own son's life. او خیلی بیشتر، میلیون ها بیشتر بار از اون کشتی پرداخت کرد و فرزند یگانه خودش رو فدا کرد. And when we trust in Jesus, really trust in him, we are free. و واقعا وقتی که ما به عیسی اعتماد میکنیم، ایمان میاریم، واقعا احساس آزادگی میکنیم. And we are like those old Jewish people who thank God who ransomed them. دقیقاً مانند همون یهودیایی که به خداوند فدیه میدادن، مالیات میدادن، خوشحال بودن، مثل همونا ما خوشحال هستیم. And then like Jesus, we are free and we worship in his temple. و واقعا خداوندمون عیسی مسیح دوست داریم که اونو در معبدش پرستش میکنیم. So Kuman and Thomas, thank you. That is the wonderful story, isn't it, of the ransom money that Moses told the people. واقعا داستان جالبی بود که در مورد مالیات دادن از زمان موسی که برای اولین بار خداوند بناش نهاد تا زمان عیسی مسیح که خداوندمون عیسی مسیح بهای کلی رو داد و ما رو آزاد کرد. So Roger, this redemption song of redeeming will be very good. Yes, thank you, Tom. Thank you.